سلام به همه شما اساتید مجرب حرفه موشکافی. آقا بالاخره بعد از مدت‌ها کش و قوس و بزن و بکوب در دبه ترشی خبرگان باز شد و یه آخوند کپک زده به نام شیخ محمد یزدی شد رئیسش. آیت الله محمد یزدی به عنوان رئیس مجلس خبرگان رهبری انتخاب شد. 17مین نشست مجلس خبرگان رهبری از صبح امروز با حضور همه اعضا آغاز شد و در نخستین برنامه رأی گیری برای انتخاب رئیس مجلس خبرگان این امر صورت گرفت. برای ریاست مجلس خبرگان رهبری آیت الله محمد یزدی و آیت الله هاشمی رفسنجانی نامزد بودند که در نتیجه آیت الله یزدی با 47 رأی به عنوان رئیس انتخاب شد و آیت الله هاشمی رفسنجانی 24 رأی کسب کرد. با این نتیجه یه عده از دلواپسا خوشحال شدن که زور علی گدا چربید و کوسه رو ضربه فنی کرد، اما با این حال بازم ناراحتن. چرا؟ چون با خودشون میگن بالاخره این کوسه تو روز روشن 24 تا رأی آورده. یعنی چی؟ یعنی تو مجلس دایناسورا 24 نفر ضد علی گدان. به نظر شما کوسه میدونه ضربه میشه و با این حال اومد رو رینگ؟ جواب خودش یه روز قبل از رفتن روی رینگ چی بوده؟ روزنامه حکومتی شرق 19 اسفند 93 گفتگو با رفسنجانی. خود شما میدانید که اهمیت خبرگان بیشتر از مجمع است. خیلی بیشتر نیست، البته اساس آن مهمترین هدف است. من در آنجا هستم و عضو خبرگان هستم. فقط یک وقت کار هیئت رئیسه خبرگان حساس می شود و آن موقعی است که بخواهد رهبری جدید انتخاب شود. در این وسط خیلی کار نیست. آن لحظه حساس مهم است. برای آن لحظه حساس حتما لازم نیست رئیس باشم، کافی است عضو خبرگان باشم. انسان در خبرگان میتواند صحبت کند و نظرش را بدهد و اگر بخواهم تاثیرگذار هم خواهم بود. به این میگن با دست پس زدن و با پا پیش کشیدن. هم زیرا به مجلس خبرگان زد، هم سیخشو به علی گدا. میگه جاش که قرار بشه عظما رو کله کنیم من هستم. از رو همین چند تا جمله میشد فهمید که قضیه تموم نشده. علی گدا یه هوک سنگین به سر کوسه زده، گرچه ناکدون نشده، اما فعلا تا مدتی تلو میخوره و باید دید ضربات بعدی چه ابعادی خواهد داشت. موشکاف با اجازه شما با ذره بینش همینجا وایساده و قضیه رو میپاد.